مرد 76 ساله که 39 زن و 94 فرزند دارد در منطقه شمال و شرق هندوستان روز یکشنبه درگذشت. در این باره وزیر کارهای داخلی ایالت میزورم که او آنجا میزیست خبر داد. زیانا چنا رهبر روحانی مذهبی نصرانی محلی چناپال بود که بسیار زنی را اجازت می‌دهد. این مذهب را پدر او سال 1942 پایه‌گذاری کرده است. صدها سلاله و حدود 2000 نفر پیروان این مذهب هستند. همه آنها در دهه بکتوانگ زندگی می کنند که با شرافت این مذهب به یک مکان زیارت سیاحان تبدیل شده است. به نوشته روزنامه‌های محلی این عائله در عموم 181 نفر عضو دارد و با نظرداشت نبیره و ابیره ها یکی از عائله‌های بزرگ دنیا است. یک رقیب دیگر این عائله ویلیام بلکمور رهبر فرقه بسیار زنها در کانادا است که از 27 زن 150 فرزند دارد که در مجموع اهل عائله‌اش 178 نفرند. زیانا با اهل عائله بزرگ خیش در یک بینای 4 آشیانه زندگی میکرد که صدها خانه دارد. او صاحب کارخانه مبل سازی و خواجگی خوک پروری بود که در آن همدهگانش را با کار تامین میکرد. زیانا بار اول در 17 سالگی ازدواج کرده بود و ادعا داشت که بار در یک سال 10 توی عروسی برپا کرده بود. زوجه هایش در خوابگاه در نزدیکی اتاق زیست او به سر می بردند. روزانه کودکان و مادران آنها در پالیز مشغول کار بودند. تنها در یک خوراک شام اهل این عائله 30 دانه مرغ، 60 کیلوگرم کارتوشکا و 50 کیلوگرم برنج را استعمال می کردند. با وجود بزرگ بودن عائله، زیانا سال 2011 با آژانس رایترز گفته بود که می خواهد عائله‌اش را از این هم وسیع‌تر کند.